فرمت‌های شرطی یا کاندیشنال فرمتینگ یکی از ابزارهای مفید و پرکاربرد اکسل که در عین حال کار کردن باهاش بسیار ساده است. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو از دست ندید. دوستان خوبم سلام، من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. تو ویدیوهای قبلی با محیط اکسل آشنا شدیم و سربرگ هوم پنل های مختلفش رو بررسی کردیم. اگر هیچ آشنایی با اکسل ندارید پیشنهاد میکنم که ویدیوهای مقدماتی رو ببینید و با محیط اکسل آشنا بشید. توی این جلسه ما قراره که با یک گزینه خیلی پرکاربرد به اسم کاندیشنال فرمتینگ آشنا بشیم. تا اینجا یاد گرفتیم که منظورمون از فرمت اون ظاهر، رنگ، کادر، فونت و سایز سلولمون هست و نوشته های داخل سلولمون. فرضاً خود نوشته داخل سلول رو یک رنگی بهش بدیم یا بک‌گراند سلول یک رنگ دیگه‌ای داشته باشه، بولد باشه یا نباشه، اینها میشه فرمت. حالا اگه ما بیایم و یک شرطی رو در نظر بگیریم، یعنی فرض کنیم که اگر معیار مورد نظر ما داخل اون سلول وجود داشت یک فرمت خاصی به اون سلول اعمال کنیم، در این حالت میگیم فرمت شرطی یا همون کاندیشنال فرمتینگ. بریم و با مثال‌های عملی این قسمت رو با هم یاد بگیریم. خب من یه جدولی آماده کردم. همونطور که میبینید ماه‌های مختلف رو نوشتم و میزان فروش در هر ماه رو توی ستون بعدی یادداشت کردیم. ما اگر بخوایم یه سری اطلاعات رو با یک نگاه پیدا بکنیم شاید یکم سخت باشه. الان مثلا اگه بخوایم ببینیم که توی کدوم ماه فروش بیشتر از 30 میلیون بوده شاید با نگاه اول سخت باشه، ولی به کمک کاندیشنال فرمتینگ خیلی راحت میتونیم این کار رو انجام بدیم. من این محدوده رو انتخاب میکنم که میزان فروش هست. قسمت پنل استایلز و گزینه کاندیشنال فرمتینگ بازش میکنم و خب میدونید که توی همون سربرگ هوم هستش. گزینه اول هایلایت سلز رولز هستش که باز وقتی که موضوع مروش قرار میگیره خودش گزینه های دیگه ای داره. حالا اینا رو با هم بررسی کنیم. اولین گزینه greater than، میخوایم بهش بگیم که اگر میزان فروشمون به عنوان مثال بالاتر از 50 میلیون بود یه فرمت مشخصی به سلول ها اعمال کنه. پس این عدد رو اینجا می نویسیم 50 میلیون. خب فرمتش اینجا توی منوی دوم مشخص شده، یه منوی کشویه. یه سری گزینه های آماده وجود داره، مثلا اولی نوشته light red fill with dark red text. میبینید که چه فرمتی اعمال کرده، بک‌گراند صورتی کمرنگ و نوشته های قرمز رنگ. یکی یکی اینا رو میتونید امتحان کنید و این فرمت های آمادهش رو ببینید که هر کدوم یک رنگ یا حالا یک بک‌گراندی داره به سلولمون میده. اگر که بخواین خودتون یه فرمتی ایجاد کنید آخرین گزینه کاستم فرمت هستش که انتخاب میکنید پنجره فرمت سلز باز میشه. توی این پنجره ما میتونیم فرمت دلخواهمون رو به سلول اعمال بکنیم. چند تا زبانه اینجا وجود داره توی پنجره فرمت سلز. تو قسمت فونت اگر نگاه کنید خب بعضی از گزینه‌ها غیر فعاله، یعنی ما اونا رو نمیتونیم تغییر بدیم، ولی یک سری تغییرات میتونیم اعمال کنیم. مثلا فونت استایل ریگولار یعنی همون ساده باشه یا نه ایتالیک باشه نوشته هامون، بولد باشه یا هم بولد باشه و هم ایتالیک. تو قسمت پریویو میتونید اینجا پیشنمایشش رو ببینید، یعنی دقیقاً همون گزینه‌هایی که ما توی پنل فونت باهاش آشنا شدیم. ببینید سایزش و فونتش رو نمیتونیم تغییر بدیم ولی این استایل رو میتونیم بهش بدیم. اینجا دوباره توی قسمت ایفکت هم میتونیم این تیک رو بزنیم که روی نوشته خط بکشه یا تیکش رو برداریم. توی زبانه بعدی بوردر میتونیم بهش بگیم که سلولمون یک کادری داشته باشه. حالا نان که یعنی نداشته باشه، آوتساید یعنی بیرون اون سلول ها کادر داشته باشه. با این گزینه ها میتونیم مشخص کنیم که اینجا کادر وجود داشته باشه یا نه. الان بالا رو من خاموش کردم، پایینم میتونم خاموش کنم، فقط دو طرفش کادر بذاره، یا برعکس
بالا پایین بذاره، چپ و راست کادر نداشته باشه. یا اینکه میتونم از این استایل ها انتخاب کنم و دوباره آوتلاین رو بزنم که با اون استایل کادر برامون ایجاد کنه. یا رنگ کادر رو هم میتونیم انتخاب کنیم. دوباره آوتلاین رو میزنیم، این کادر ایجاد میشه. و در قسمت فیل هم یا میتونم یک رنگ انتخاب کنم که اون سلول با این رنگ پر بشه. و حالا بذارید اول اوکی بکنم. الان اینجا میبینید که چه فرمتی ایجاد شد. هم کادر خدچین داره و هم با اون رنگ سلولمون پر شده. بک‌گراند سلولمون همون رنگی که انتخاب کردیم. اگر دوباره کاستم فرمت رو بزنم تو قسمت فیل میتونیم حتی از این پترن ها هم استفاده کنیم. یعنی به جای اینکه بک‌گراند کالر باشه، یه رنگ تنها باشه، میتونیم از این پترن ها استفاده کنیم. و رنگ پترنمون هم میتونیم بهش بگیم که چه رنگی باشه. الان میبینید که هاشور اعمال کرد. پس عددی که اینجا وارد کردم چون گزینه اول هایلایت بود، میاد با اون فرمتی که ما میدیم هایلایت میکنه. اما بهش میگیم که یا از این فرمت های آماده استفاده کنی یا با فرمتی که خودمون سفارشی میسازیم و عددش رو هم که اینجا مینویسیم از چه عددی بالاتر. خب بذارید یکی از همین فرمت های معمولی رو انتخاب کنیم. مثلا من اگه بگم بالای 100 میلیون، اینجا میبینیم که الان یکی از عددامون توی ماه فروردین بالاترینه. اگه مثلا بذاریم 80 میلیون، میبینیم که 4 تا عدد پیدا کرد برامون. یعنی ماه فروردین، آذر، دی و بهمن اینا فروش بالاتر از 100 میلیون بوده. اگر اوکی بکنیم این فرمت ها باقی میمونه. اگر بخوایم این فرمت رو پاک کنیم، میتونیم دوباره این محدوده رو انتخاب کنیم، همون کاندیشنال فرمتینگ رو باز کنیم و اون قسمت پایین یکی مونده به آخر کلیر رولز رو بزنیم. حالا اینجا میگه آیا میخوایم فقط این قسمتی که انتخاب کردیم پاک بشه یا کل شیت. اگه اینتایر شیت رو بزنیم هر کاندیشنال فرمتینگی که داشته باشیم تو کل شیتمون پاک میشه. گزینه اول فقط همین قسمتی که انتخاب کردیم رو پاک میکنه. اینو من پاک میکنم تا گزینه‌های بعدی رو بتونیم با هم بررسی کنیم. قسمت بعدی لستن هستش، برعکس قبلی. یعنی اگر که ما بخوایم کمتر از 100 میلیون رو برامون پیدا کنه، عدد 100 رو تایپ میکنیم. خب الان اینجا میبینیم که بیشتر ماها میزان فروش کمتر از 100 میلیون بوده و مجدد گزینه‌های مختلفی وجود داره که میتونیم فرمتش رو انتخاب کنیم. خب من اگر اینو اوکی بکنم و این اعمال بشه، کاندیشنال بعدی رو که میام اعمال کنم، مثلا میخوام بگم between بین دو تا عدد. ببینید اون قبلیه هست و میخواد دوباره اینو روی اون اعمال بکنه. 2 تا فرمت شرطی میان رو هم دیگه و ممکنه که با رنگایی که ما پیدا میکنیم انتخاب میکنیم با هم تداخل پیدا کنه. پس به خاطر همین بهتره که پاک کنیم فرمت قبلی رو و فرمت جدید اعمال کنیم. حالا اگه مثلا من بذارم بین 30 میلیون و بین 100 میلیون، اینجا اومده و چون قرمزم انتخاب هست اومده سریا رو قرمز کرده دیگه. خب پس بذارید دوباره انتخاب کنیم، کلیر بزنیم که اینا پاک بشن. قسمت بعدی میگه که equal to، پس بزرگتر از، کوچیکتر از، بین 2 تا عدد، equal to کاملا مساوی با یک عدد. دقیقا اونایی که 100 میلیون هستن رو به من نشون بده. 2 تا ماه هست که دقیقا مساوی 100 میلیون شده. حالا اگه مثلا من بگم دقیقا مساوی 150، دیگه اگه 151 باشه هم نشون نمیده. یعنی حتما باید مساوی با همون عدد باشه. خب قسمت بعدی مربوط میشه به تکست. خب text that contains یعنی نوشته که شامل یه چیزی هستش. یه جدول دیگه من اینجا براتون تو شیت بعدی آماده کردم که تکست هم داشته باشیم. مثلا فرض کنید که ما میخوایم بیایم و توی نام خانوادگی جستجو کنیم، اون نام خانوادگی هایی که شامل پور هست پیدا کنیم. پس من میام هایلایت text that contains رو میزنم، اینجا مثلا می نویسم پور. اگر یک فامیلی پور داشته باشه اینجا برامون رنگی میکنه. الان میبینیم که هیچ چیزی رو
رنگی نکرد. فرض کنید که میخوایم بگیم اونایی که شامل اسماعیلی هستن. الان میبینیم که 3 تا فامیلی هستش که اینا اسماعیلی دارن داخل فرمولشون. حالا ممکنه که پسوندهای دیگه هم داشته باشن، چون داره میگه contain فقط شامل این قسمتی که من دارم تایپ میکنم. مثلا اگه یه نون خالی تایپ کنم، تمام اون فامیلی هایی که نون داخلش هست، تهرانی، ایمانی و دوباره ایمانی، به همون نشون میده. پس این هم مربوط به نوشته. قسمت بعدی date در مورد یک تاریخ داره صحبت میکنه که یه وقوع حالا کاری رو نشون میده. ما متاسفانه با تاریخ‌های فارسی نمیتونیم این قضیه رو امتحان بکنیم، چون براش تاریخ‌های شمسی تعریف نشده. یا باید بیایم تاریخ‌هامون رو با فرمول نویسی تبدیل کنیم به تاریخ‌های میلادی، یا باید یه سری افزونه‌ها روی اکسلمون که بهش اد این میگیم اضافه کنیم. اما فعلا با تاریخ‌های میلادی میایم امتحان میکنیم. اینجا تاریخ ثبت نام رو به میلادی ما وارد کردیم. وقتی که این محدوده رو انتخاب میکنم، دوباره همین پنجره باز میشه و توی این قسمت ما میتونیم از بین این گزینه هایی رو انتخاب کنیم. مثلا اولی yesterday هست که دیروز رو داره نشون میده یا رنگی میکنه. هر تاریخی هر تعدادی که باشه مربوط به دیروز نشون میده. today هر چیزی که به امروز مربوطه، tomorrow فردا، 7 روز گذشته. الان 3 تا تاریخ مربوط به 7 روز گذشته هستش. هفته قبل، این هفته، باز دوباره 3 تا تاریخ برای این هفته هست، هفته بعد، ماه گذشته، همین ماه و ماه آینده. پس این هم کار با تاریخ ها هستش که خب ما فقط با تاریخ های میلادی میتونیم ازش استفاده بکنیم. و گزینه آخرش duplicate values هست. زمانی که ما میخوایم مقادیر تکراری رو پیدا کنیم خیلی به دردمون میخوره. فرض کنید که من نام و نام خانوادگی رو جفتش رو با هم انتخاب میکنم و میام میزنم duplicate. خب حالا اینجا که duplicate هست و یونیک. اگه duplicate باشه یعنی اونایی که تکراریان. مثلا بهش میگم اونایی که تکراریان زرد بکن. حالا اوکی که بکنم، الان اونایی که فامیلیشون تکراریه خب ممکنه 2 تا فامیلی مشابه باشه. ولی اونی که اسم فامیله، اون وقت ما میتونیم بیایم دوباره کد ملیاشون هم بعد چک کنیم که آیا تشابه اسم و فامیل هر 2 تا اتفاق افتاده یا نه یک شخصی که مثلا توی 2 تا دوره ثبت نام کرده. خب پس بیایم کد ملی ها رو هم چک کنیم. کل محدوده کد ملی رو انتخاب میکنیم، داپلیکیت میزنیم. الان میگیم اونایی که داپلیکیتن برامون زرد کن و میبینیم که هیچ چیزی رو زرد نکرد. پس میفهمیم که یک شخص تکرار نشده. اگر مثلا بگیم یونیک به جای داپلیکیت، یعنی اونایی که تکراری نیستند و یونیک هستند رو مشخص کن که الان تمام کد ملی ها یونیک هستش. فرض کنیم ما یک نفر دیگر رو دوباره از همین لیست کپی کنیم و ایشون یه رشته دیگه هم ثبت نام کرده. خب اینا هم که تکراریه دیگه. حالا اگه من این دفعه کد ملی رو بیام و داپلیکیت بزنم، الان کد ملی رو داره مشخص میکنه. پس من متوجه میشم که یک شخص با یک کد ملی تکراری هست و میتونم پیدا کنم که مثلا تو 2 تا رشته مختلف ثبت نام کرده. خب پس این قسمت اول هایلایت سلز رولز بود که قسمت های مختلفش رو بررسی کرده. قسمت بعدی تاپ باتم رولز هستش. مجدد موسمون که روش قرار میگیره گزینه های مختلفی باز میشه. فرض کنید که برگردیم به همون شیت قبلی که با میزان فروش سر و کار داشتیم. خب اولین گزینه میگه تاپ 10 آیتم، یعنی 10 تا آیتم برتر یا بیشتر. خب اینجا چون ماهامون 12 تا است، وقتی میگیم 10 تا مورد بالاتر فقط اون 2 ماهی که از همه کمترن رو نشون میده دیگه. یعنی الان تیر و شهریور میفهمیم که خب از همه کمتره. ولی مثلا توی این حالت ما ممکنه 2 تا عدد برتر برامون مهم باشه که الان من وقتی عدد 2 رو تایپ میکنم میبینم که فروردین از همه بیشتره و آذر و دی هم که مساوی هستن. پس این 2 تا عدد بیشترین عدد توی این بازه هستش. یعنی داره رتبه ها رو با هم بررسی میکنه، کاری نداره که میزانش چقدره. ممکنه این تفاوت خیلی باشه، اون مثلا 173 اینا 100
تفاوتشون زیاده، ولی به هر حال اینا دوتا عدد برتر هستن، بقیهشون دیگه میاد پایین تر. یا مثلا 5 تای برتر، میبینیم که اینا این 5 ماه عددشون از همه بالاتره. قسمت بعدی تاپ 10%، 10% برتر. دیگه نمیاد مثلا 10 تای برتر رو نشون بده، بر اساس اینکه تعداد ردیف های ما چند تاست 10% رو حساب میکنه. الان چون اینا 12 ماه بودن 10%ش رو حساب کرده و یه دونه عدد رو داره نشون میده. مثلا اگه بهش بگم 30% برتر رو پیدا کن، و وقت داره 3 تا نشون میده. مثلا اگه بگم 50% 12 ماه دیگه، پس نصفش میشه 6 ماه، باید 6 تا عدد رو به من نشون بده. پس خودش درصدش رو حساب میکنه و اون بر اساس اون درصد حساب میکنه که چه تعداد میشه و اون تعداد برتر رو به من نشون میده. مجدد اگه باز کنیم 10 تا آیتمی که از همه پایین ترن، 10% پایین تر، بعدی above average، بالای میانگین. اینا همه شبیه همه دیگه. میبینین پنجره‌ای که باز میشه این فرمت ها رو داریم. حالا بعضیاشون مثلا ما باید عدد وارد کنیم، بعضیشون مثل این گزینه دیگه لازم نیست، خودش میانگین این اعداد رو حساب میکنه و حالا میاد میگه که اونایی که بالای میانگین قرار گرفتن اینا هستن. پس یعنی این چند ماه میزان فروشمون از میانگین بالاتر بوده. و بعدی هم که بیلو اوریج هستش، زیر میانگین. این مجدد اگه بزنم این چند ماه حالا با یه رنگ دیگه هم هستش، این چند ماه از میانگین پایین تر بوده که الان میبینید کاملا جدا از هم دیگه، چون بالای میانگین و پایین میانگین. خب پس این دوتا قسمت اول با یک شرطی که ما اعمال کردیم فرمت سلول ها رو تغییر داد. حالا یا فرمت آماده یا فرمتی که خودمون سفارشی سازی میکردیم. قسمت بعدی که دیتا بار هست، بر اساس اون مقادیری که داخل سلول ها وارد شده میاد و اون سلول ها رو رنگی میکنه، به طوری که اون سلولی که از همه عددش بزرگتر هست از اون رنگ پر میشه و اونی که از همه کمتره در واقع بدون رنگ میمونه و اعدادی که بین ماکسیموم و مینیموم هستن بر اساس مقدارشون یه مقدار رنگ داخلشون قرار میگیره. اجازه بدید اول پاک کنیم فرمت قبلی رو و حالا از این دیتا بارها استفاده کنیم. قسمت اول گرادینت فیل به صورت طیف رنگیه و رنگ های مختلفی رو داره در اختیارمون قرار میده و من هرچی این سلول رو بزرگتر کنم اون سلولی که عددش از همه بزرگتره پر شده و اون سلولی که عددش از همه کمتره خطش کوتاه‌تره، میلش کوتاه‌تره و میبینید که بقیه با توجه به میزان عدد داخلی 1 میله گرفتن دیگه و ما میتونیم حالا رنگاشو تغییر بدیم دیگه، از هر کدوم از این رنگایی که میخوایم استفاده کنیم. قسمت پایین سالید فیل هست، یعنی دیگه اون طیف رنگی رو نداره، یک رنگ یک دست و یک نواخته. قسمت بعدی کالر اسکیل هستش که به جای اینکه بیاد به صورت میله میله اینها رو تفاوت اعداد رو نشون بده به ما، میاد بر اساس تفاوت رنگ این کار میکنه. این میله ها خوبیش اینه که با یک نگاه ما میتونیم بیشترین و کمترین رو پیدا کنیم، ولی این کالر اسکیل ها ممکنه یه ذره توی پیدا کردن دچار مشکل بشیم چون تفاوت رنگ وجود داره. مثلا میاد 3 رنگ رو در نظر میگیره، میگه قرمز برای کمترین مقدار، سبز برای بیشترین مقدار و زرد برای مقادیری که وسط هستن. پس بذارید اینو یه بار دیگه پاک کنیم و حالا از این کالر اسکیل ها استفاده کنیم. خب الان برعکس شده، قرمز رو بالاترین مقدار گرفته، سبز رو پایین ترین مقدار. اونی که از همه سبز پررنگتره میبینید که 2600 برای تیره، اونی که قرمز از همه بیشتره. خب معمولا این برعکس باشه بهتره، پس بذارید اینو یه بار دیگه پاک کنیم و برعکسش رو پیدا کنیم، یعنی این قسمت گرین یلو رد. الان اونی که از همه بیشتره سبز پررنگه، اونی که از همه کمتره قرمز پررنگه و بقیه هم که بین این دوتا هستن. و
مورد بعدی آیکون ستس هستش که به جای رنگ از آیکون هایی که اینجا در اختیارمون قرار داده میتونیم استفاده کنیم که باز میبینید من چون قبل رو پاک نکردم این آیکون ها هم داره میاد و روش اضافه میشه. پس نیازه که اول من پاک کنم، کلیر رول رو بزنم و بعد بیام از این آیکون ها استفاده کنم. حالا متفاوت هم هستش دیگه، هر کدوم رو که انتخاب کنین اینجا اضافه میشه. خب گزینه دیگه داریم نیو رول. اگه دقت کنید هر کدوم از گزینه‌های قبلی هم آخرین آپشنمون مور رولز هستش که چه من این گزینه رو بزنم چه نیو رول رو بزنم یه پنجره باز میشه، نیو فورمتینگ رول. این پنجره خودش گزینه‌های مختلفی داره. برای اینکه ویدیومون طولانی تر نشه ما یک ویدیوی جداگونه برای نیو رول براتون ضبط خواهیم کرد. کلیر رول رو که صحبت کردیم پاک میکنه اون رول هایی که ایجاد کردیم، اون فرمت هایی که ایجاد کردیم. و آخرین گزینه منیج رولز هستش که اگر بزنیم پنجره باز میشه و تمام این قوانینی که ما ایجاد کردیم به همون نشون میده. حالا میتونیم انتخاب کنیم که این فرمتینگ رول هایی که اینجا نشون بده فقط کارنت سلکشن باشه یا دیس ورکشیت باشه، یعنی کل ورکشیتمون، یا فقط همین شیتی که اسمش کاندیشنال فورمتینگ هستش. الان ببینید ما 2 تا شیت داریم، شیت 1 و شیت کاندیشنال فورمتینگ. تو شیت کاندیشنال فورمتینگ چند تا رول اینجا هستش. میبینید اگر من برگردم این فرمتینگ هایی که ایجاد کرده بودیم پاکش نکردیم. پس زمانی که من میام و منیج رولز رو میزنم اول توی این قسمت انتخاب میکنم که جایی که انتخاب کردم، الان چون هیچ جا رو انتخاب نکردم به هم چیزی رو نشون نمیده، خالیه. اگه ولی یه ناحیه رو انتخاب کنم و بعد بیام منیج رولز رو بزنم فقط اون ناحیه‌ای که انتخاب شده به هم نشون میده که چه کاندیشنال فرمتینگی داره. اگر بذارم دیس ورکشیت که تمام کاندیشنال فرمتینگ هایی که توی همون شیت هست به هم نشون میده که الان میبینید چند تا هستش دیگه، 4 تا هستش. و اگر بذارم روی شیت های بعدی، الان چون یه دونه شیت دارم که اسمش شیت 1 اینجا داره به هم نشون میده شیت 1 اونهایی که داخل شیت 1 هست که 2 تاست، یه دونه آیکونه و یه دونه طیف رنگیه به هم نشون میده. خب از همینجا هم من میتونم هر کدومو که نخواستم دیلیت بزنم. الان این برای شیت قبلی بود و دوباره برم توی همین شیت و اینا رو دونه بدونه دیلیتشون کنم و اوکی که بکنم میبینید تمام این شیت هایی که دارای فرمتینگ بود و در واقع فرمت شرطی داشت پاک شده. خب امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً ویدیو رو لایک بکنید اگر دوست داشتین، برامون کامنت بذارید. اگه کانال ما رو سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب کنین، زنگوله رو بزنید که ویدیوهای جدید میاد ازش با خبر بشین. ویدیوی بعدی در مورد همین نیو رول ها هستش، پس حتما ما رو دنبال کنید که ویدیو رو از دست ندید. خدا نگهدار.